تو چقدر با اشتها میخوری کان. ماشالله. اینجا اشتهاش باز شده. توی خونه بعضی وقتا نمیخوره. پس از این به بعد زود زود بیایم اینجا باشه؟ چقدر خوب میشه. کام اگه صبحونه تموم شده بریم. جونتون. میخواد؟ نظر چیه؟ بریم. مگه میخواین برین؟ اگه اجازه بدین کانو میخوایم ببریم. امروز توی مدرسه کان مراسم درختکاری دارن. میخوایم ببریمش اونجا. باشه، چه خوب. ما با هم امروز چی کار میکنی؟ شما میمونی؟ البته اگه اشکالی نداشته باشه. چه اشکالی میتونه داشته باشه؟ خیلی هم خوشحال میشم. یالا دیر نکنیم. بیا ببینم. مامان بزرگتو بوس کن. واسه منم یه درخت میکاری کان جان؟ میکارم. عزیزم قربونت برم. بیا پسرم. جون دلم. خیلی خوب مامان میبینم. میبینمتون. خدافظ. خدافظ. نترسید نادیده خانم. چیزی واسه ترسیدن وجود نداره. شوهرتون بدن قوی داره. هیچ مشکلی پیش نمیاد. به زودی آقا برهانو صحیح و سالم میفرستیمش خونه. سلامت باشید آقای دکتر. ولی اگه لازم باشه کی بایپس میکنید؟ فعلا این کار لازم نیست. ولی اگه لازم باشه اونم انجام میدیم. آقا برهان تغذیه‌اش خوبه. سیگارم نمیکشه. مریض خوبیه. اشکالی پیش نمیاد. بابا بابا خواهش میکنم از اینجا برو. برو از جلوی چشم دور شو. خب تا چند دقیقه دیگه میبرمتون آنجیو آقا برهان. خوب میشین انشالله. از اینجا برو. یه صدایی شنیدم، اومدم دیدم دایی برهانم افتاده زمین. میخواستم داد بزنم ولی صدام در نمیومد. آخه برهان خانم وقت شبیه چرا بیدار بود؟ چه میدونم، شاید رفته بود آب بخوره. با زنداییم خواستیم بلندش کنیم اما افتاده بود روی زمین. بعدش هم آمبولانس اومد. آقا علی کمال اومدین؟ جون من بگو به خیر گذشت. حالشون خوب میشه نه؟ بردنش آنجیو. شما چرا تو بیمارستان نموندین؟ لباسی چیزی لازم باشه آماده کنم همین من الان. میرم بخوابم. تمام شب بالا سر باباش بود. خیلی خسته شده. بیچاره. آیشه تا حالا این تفلک ها اینقدر درب و داغون ندیده بودم به خدا. تفلک خیلی واس باباش ناراحته. جالبه، ناراحت شدنم بلده. وای آیشه چقدر تو بعدی زود قضاوت میکنی. برو ببینم. فقط حرف میزنه، همطور حرف میزنه. مادر من چطوری از پسرم جدا بشم؟ درستشم همینه پسرم، هرچند که خیلی سخته. نتونستم جانسل. نتونستم سر قولی که به تو دادم وایسم. منو ببخش. امان پسرم بهتره تمومش کنی. اشک مارم در نیار. بذار به برهان خان زنگ بزنم. باشه پدر زنگ بزن. هرچی میخواد بشه. بذار پسرمو از من جدا کنن. الو میخواستم با آقا برهان صحبت کنم. من زنشم، شما؟
من پدر امان هستم. اون بچه بچه رو پیدا کردین؟ امان برگشته خونه. بچه هم حالش خیلی خوبه. خواستم بهتون خبر بدم. اگر میشه با آقا برهان صحبت کنم. آقا برهان الان آنژیو میکنن. ای وای، خدا بد نده، مگه سکته کردم؟ بله سکته کردن. به خیر گذشته. الان چطورن؟ خوبن، بهتر میشن ایشالله. قادر خان در حال حاضر واسه گرفتن بچه اصلا آمادگی نداریم. اگه بتونید یکم به ما وقت بدید. این چه حرفیه خانم؟ امید حالش خیلی خوبه. هر وقت مشکلتون حل شد، رو به راه شدین، اون موقع میارمش. باشه. خدا سلامتیشون بده. ممنونم قادر خان، ممنون. آقا برهان رفته آنژیو. امروز هم نمیتونن بچه رو بگیرن. یعنی امیدم امروز هم میمونه؟ یه مدت دیگه میمونه. تا اون بنده خدا حالش خوب بشه پیش ماست. مادر، پسرم شیر کم داره. من برم یه قوطی شیر بخرم و بیام. پوشک داره یا نه؟ نه نداره. بگیری